بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. دوستای عزیز، السلام علیکم و رحمت الله. شاگردای گران قدر، خواهران و برادرای محترم، در درس 17 هستیم که اسم الحکیم الله سبحانه و تعالی را انشاءالله میخوانیم. و الحکیم در لغت از کلمه حکم گرفته شده هست که حکم به معنای منع و قضاوت کردن، فیصله کردن، علم و فقه داشتن و معانی مختلفی میآید. و صفت الحکیم الله سبحانه و تعالی این را چه قسم تعریف میکنیم؟ میگیم که الحکیم اسم من اسماء الله الحسنى، نام هست از نامهای الله سبحانه و تعالی. اولا يدل على من هو الحاكم المحكم لخلق الاشیاء، دلالت میکنه به ذاتی که او حاکم است، یعنی حکم کننده هست. المحکم لخلق الاشیاء که مخلوقات یا در خلق کردن مخلوقاتش بسیار اتقان داره. سوم ذو الحکمت، به ذاتی دلالت میکنه که صاحب حکمت است. و کل حکم غیر حکمه، و هر حکم بغیر از حکم از دین، حکم الجاهلیت، حکم جاهلیت و الطاغوت و طاغوت است. یجب الکفر به، که واجب است که به او کفر شود. و کل تحاکم الی غیر شرعه، و هر محکمه خواهی و دادخواهی بغیر از شریعت از او، هو تحاکم الی الطاغوت، او دادخواهی و محکمه خواهی هست به طاغوت. و الحکم بغیر حکمه کفر، و حکم کردن بغیر از حکم او ذات حکیم او کفر است. و اطاعت من حکم بغیر حکمه شرک، و اگر کسی اطاعت میکنه از کسی که او حکم میکنه بغیر از حکم الله، او شرک است، یعنی امو حاکم شریک با الله گشتن است. خب هر کدام از این میم در اینجا چند نقاط است. اول گفتیم که در این تعریف یعنی الحکیم اسم است از اسماء الله الحسنى. دلیل ما چی هست؟ در سوره بقره آیه 32 قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم. این در آیات قرآن کلمه حکیم بسیار زیاد آمده هست. هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء لا اله الا هو العزيز الحكيم. العزیز الحکیم و الحکیم بسیار زیاد آمده هست. خب دوم یدل علی من هو الحاکم، یعنی دوم نقطه اول فهمیدیم که نام از نامهای الله هست. دوم میفهمیم که امی الحکیم دلالت میکنه به ذاتی که او حاکم هست، حکم کننده هست. در کدام مسائل حکم کننده هست؟ کدام نقاط باید بفهمیم که الله حاکم هست یعنی حکم کننده هست؟ اول الله سبحانه و تعالی حاکم حقیقی هست، خیر الحاکمین هست، خیر الحاکمین هست. الله سبحانه و تعالی حاکم حقیقی هست. علامه الشربینی رحمه الله میگوید لانه قد یسمى بعض الاشخاص حاکما على سبیل المجاز والله هو الحاکم فی الحقیقه. میگه بعضی اشخاص به شکل مجازی حاکم گفته میشن، لکن حاکم حقیقی کی هست؟ الله هست. دیگه حاکم میگن الله سبحانه و تعالی حاکم است به خاطر از اینکه تعیین میکنه احکام و ارزش ها را. هر حکم الله سبحانه و تعالی تعیین میکنه و ارزش ها را و حلال و حرامه. مثلا وقتی که در مسئله ازدواج و در مسئله نکاح و در مسئله خانم های مهاجره و در مسئله یا الله سبحانه و تعالی حکم میکنه، باز میگه که ذالکم حکم الله یحکم بینکم. میگه این حکم الله هست، الله یحکم بینکم، در بین شما حکم میکنه. پس الله سبحانه و تعالی حاکم است به خاطر از اینکه او حلال، حرام، جایز، ناجایز اینا را تعیین میکنه. اینا ما شما بسیار آیات قرآن است که ما شما ببینیم که این آیات قرآن امو احکام الله سبحانه و تعالی را چی میکنه؟ که الله سبحانه و تعالی احکام تعیین میکنه.
حاکم سوم نقطه در امور تکوینی و تشریعی حاکم است. یعنی الله سبحانه و تعالی حاکم است، یعنی حکم از او در امور تکوینی یعنی در تمام کائنات و در امور تشریعی یعنی در احکام تشریعی احکام الله سبحانه و تعالی نافذ است. دیگه الله سبحانه و تعالی حاکم است به خاطر که حکم مخصوص از او هست. الا له الحکم، الله سبحانه و تعالی در سوره انعام آیت 62 میگه که الا آگاه باشین له الحکم، حکم مخصوص الله هست. همین قسم در سوره قصص آیت 17 الله سبحانه و تعالی میگه و هو الله لا اله الا هو له الحمد فی الاولى والآخره وله الحکم، یعنی وله الحکم یعنی حکم کردن مخصوص از او هست. بسیار آیات قرآن هست اینجا که ما مثلا چی کردیم؟ فالحکم لله العلی الکبیر در سوره غافر هست، در الا له الخلق والامر در سوره اعراف است آیت 54 این الحکم الا لله و آیات زیاد هست. اینجا وقتی که ما و شما این آیات میخوانیم میفهمیم که حکم کردن مخصوص الله هست. همین قسم که دیگه عبادت ها مخصوص الله هست، عبادت تشریعی که حکم کردن است که حلال حرام جایز ناجایز خوب زشت تعیین میکنه او الله سبحانه و تعالی است. الله سبحانه و تعالی حاکم است به خاطر از که در آیت قرآن میگه الیس الله باحکم الحاکمین، آیا الله سبحانه و تعالی بهترین فرمان روایان نیست؟ بله یا رب. خب دیگه خیر الحاکمین است الله سبحانه و تعالی، سوره یونس آیت 107 میگه و هو خیر الحاکمین. دیگه حاکم به خاطر ازی که الله سبحانه و تعالی حکم کننده هست در دنیا و در آخرت. الملک یومئذ لله یحکم بینهم، یعنی در آخرت هم الله همین قسم که در دنیا حکم میکنه در آخرت هم الله سبحانه و تعالی حکم میکنه. خب آیات زیادی در این راسته هم است. دیگه ای که الله سبحانه و تعالی حاکمی هست که باید در اختلافات، چی در اختلافات سیاسی باشه، در اختلافات قضایی باشه، در مسائل جنایی باشه، در مسائل امور شخصی باشه، در هر چیز که باشه، در هر اختلاف منازعه باید به حکم الله سبحانه و تعالی رجوع شود. و ما اختلفتم فیه من شیء فحکمه الی الله، میگه در هر چیزی که شما اختلاف کردین در اونجا حکم به سوی الله هست، یعنی الله سبحانه و تعالی باید بر شما حکم بکنه. در آیت 59 سوره نساء الله سبحانه و تعالی میگه که فان تنازعتم فی شیء، اگر شما در یک چیز منازعه کردین فردوه الی الله و الرسول، او را رد کنین به طرف الله و رسولش ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر، اگر حقیقتا شما به الله و روز قیامت ایمان دارین. و ما اختلفتم فی شیء در سوره شورا آیت 10 هم میگه در هر چیزی که اختلاف کردن، ببینین در اختلافات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، تعلیمی، تربیوی، خانوادگی، فامیلی، اجتماعی، مثلا جهادی، دعوتی، در هر چیزی که اختلاف میشه فحکمه الی الله، پس حکم از او به طرف کی است؟ و ما اختلفتم فیه من شیء فحکمه الی الله، حکمش به طرف الله است. هشتم حاکمی هست الله سبحانه و تعالی که پیغمبرها و کتابهایش چی کرده؟ برای حکم نمودن نازل کرده. اینجا الله سبحانه و تعالی میگه که کان الناس امة واحدة فبعث الله نبیین مبشرین و منذرین و انزل معهم الكتاب بالحق لیحکم بین الناس، یعنی الله سبحانه و تعالی این پیغمبر فرستاد به امرای این کتاب تا که این پیغمبر مطابق از این کتاب در بین مردم حکم بکنه. یعنی آل ما و شما مسلمان ها هستیم، هر حکم باید مطابق کتاب الله سبحانه و تعالی باشه. و اگر کسی مثلا حکم میکنه که مخالف کتاب الله باشه، اینجا چی هسته؟ سبحان الله، همین آیت که من در اونجا خواندم اینجا کشیدم، همینجا مستقیما هم است، آیت 213 هست کان الناس امة واحده فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین و انزل معهم الكتاب بالحق، میگه به امرای از اینا به امرای پیغمبر کتاب به حق فرستاد لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیه، در هر اختلافات در بین مردم چی اختلاف می باشه؟ اختلافات اعتقادی می باشه، باید حکم از پیغمبر می و فیصله میکنه که
اینی حکم الله هست. قل هو الله احد. مثلا مردم آمدن در نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم در مسئله عقیده گفتن که مثلا بعضی کسا دو خدایی هستن، بعضی ها سه خدا برای خود گرفتن، بعضی ها مثلا تعدد دارن، معبودان مختلف دارن و بعضی ها مثلا سنگ گرفتن، چوب گرفتن. آمدن پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و گفتن که رسول الله صلی الله علیه و سلم تو برای ما توصیف بکن، صف لنا ربک. الله سبحانه و تعالی گفت قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بناهن در هر اختلافی که از پیغمبرا با کتاب ها آمدن و در بین مردم فیصله میکنن، حکم الله را در بینشان تنفیذ میکنن. اگر در عبادات است، مثلا مشرکین قریش میگفتن که ما پیروای ابراهیم و اسماعیل علیهم السلام هستیم، لکن در عبادت خود در طواف اشپلاق داخل کرده بودن، چک داخل کرده بودن، مثلا بعضی کساست حرکت های مختلفی میکردن. اونجا رسول الله صلی الله علیه و سلم اومد و با حکم قرآن بهشون فیصله کرد که قد افلح المؤمنون الذين هم فی صلاتهم خاشعون. به این شکل در مسائل سیاسی رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که آمد در مدینه منوره نظام اسلامی را ساخت و اونجا فیصله های مسائل سیاسی کلش مطابق قرآن و سنت میشد. در مسائل اقتصادی به عین شکل رسول الله صلی الله علیه و سلم مارکت های را جور کرد که یهودیا مارکت های تجارتی داشتن، سودخوری میکردن. مارکت های اسلامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بنا کرد به اساس چی بود؟ به اساس حرمت سود و ایگپانه بود. پس الله سبحانه و تعالی حاکم است، پیغمبرا را نازل کرده برای نمی که در بین مردم حکم بکنه مطابق قرآن و سنت. این حال بعضی کسایی که میگه که مثلا سیاست در اسلام نیست یا اقتصاد در اسلام نیست، در حقیقت از این آیات قرآن اینا انکار میکنه. و اگر یک کسی به یک آیت قرآن یعنی انکار یک آیت بکنه او کافر میشه. مثلا در سوره نساء آیت 105 ما شما میخوانیم الله سبحانه و تعالی به رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک الله. سبحان الله. میگم ما این متوجه باشین در جایی که در قرآن عظیم شان الله سبحانه و تعالی توحید بیان میکنه اونجا ضمیر مفرد بیان میکنه، ولی در جایی که قدرت و قوت و عظمت خود بیان میکنه باز اونجا بر خود در ذات با عظمت خود ضمیر جمع را استعمال میکنه. اینجا جای قدرت است. چی میگه؟ این الله سبحانه و تعالی میگه که ما با قدرت و با عظمت خود انزلنا نازل کردیم الیک بسوی تو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم الکتاب قرآن عظیم شان را بالحق به حق لتحکم بین الناس تا تو حکم بکنی در بین مردم بما اراک الله به مو چیزی که الله بر تو نشان داده. یعنی چیزی که الله بر تو در وحی جلی قرآن عظیم شان و در وحی خفی که در احادیث صحیحه رسول الله صلی الله علیه و سلم است، این وحی که بر تو آمده هست الله بر تو چیزی را که نشان داده و تعلیم داده مطابق از او باید چی کنی؟ حکم بکنیم. و در آیت مثلا سوره مائده آیت 47 میگن و انزلنا الیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیه من الکتاب. میگه الله سبحانه و تعالی میگه که این کتاب ما نازل کردیم که این تصدیق کننده هست به دیگه کتاب های آسمانی که قبل از این نازل شدن و مهیمنا علیه. آل که قرآن نازل شد دیگه باز قرآن حاکم است به کتاب های دیگه، یعنی کتاب های دیگه منسوخ است. حکم مطابق فحکم بینهم بما انزل الله. پس تو حکم بکن در بین مردم بما انزل الله به آنچه که الله نازل کرده ولا تتبع اهواءهم. مطابقت از اهوای از اونا نکن. یعنی پیغمبرها برای چی میان؟ به خاطر از اینکه احکام الله را در زمین الله نافذ بکنن. چرا وقتی که الله سبحانه و تعالی آدم خلق میکرد گفت انی جاعل فی الارض خلیفه. بناء آدم علیه السلام خلیفه الله بود، ابراهیم علیه السلام خلیفه الله بود، موسی علیه السلام خلیفه الله بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم کلشان اینمی خلیفه الله بودن. پیغمبرها کلشان و بعد از این تا روز قیامت یعنی باید احکام الله در زمین الله تطبیق شود. همین قسم آیات بسیار زیادی هست که پیغمبران را چی میکنن؟ به حکم کردن به مطابق حکم الله و به رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که تو در بین ازنا قضاوت فیصله و حکم بکو مطابق قرآن و مطابق سنت. و در آیات دیگه میگه فلا و ربک لا یؤمنون. الله سبحانه و تعالی میگه قسم است به ذات با عظمت رب تو
در اینجا الله سبحانه و تعالی به ذات با عظمت خود قسم یاد میکنه که لا یؤمنون، این مردم مؤمن گفته نمیشن حتی یحکموک فیما شجر بینهم، تا وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم تو را حکم قرار ندن در چیزهایی که تو در چیزهای که اونها اختلاف کردن، فیما شجر بینهم و ثم لا یجدوا. خب در ایمانشان تکمیل میشه، میگن نه، چون الله الحکیم است، حاکم است، باید پیغمبرش فیصله بکنه مطابق کتاب الله. خب مردم آمدن پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و مطابق امر فیصله رسول الله صلی الله علیه و سلم فیصله کردن، ایمان صحیح میشه. نه، یک شرط دیگه هم داره، ثم لا یجدوا فانفسهم حرجا مما قضیت. باز میگه تو نباشه که حکم قبول بکنه لکن به دلتنگی، باید دلشان هم تنگ نباشه، در نفسشان در داخلشان حرج نباشه، بگه ما والا حکم قبول کردیم قضاوت رسول الله صلی الله علیه و سلم، لکن راضی نباشه. اگر راضی نبود باز هم انسان ایمانش قبول نمیشه. خب این حکم هم قبول کرد و در قلبش دلتنگی هم نکرد، ایمانش تکمیل میشه. نه، شرط سوم بیان میکنه دیگه. چی میگه؟ میگه و یسلم تسلیما، یا 100% به می احکام الله اینا تسلیم شوند. ایناله در او صورت انسان مؤمن گفته میشه که در تمامی امور و زندگی، اعتقادی، عبادات، اجتماعی، اخلاقی، نظام سیاسی، نظام اقتصادی، نظام قضایی، نظام تعلیمی، نظام تربیوی، نظام جنگی و حربی، کل نظامایی که در اینجا هست، کلش مطابق کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم فیصله شود. اگر فیصله نکنه الله متعال میگه ایمان از اینا قبول نیست. علامه طبری چه قسمی آیت شریف درباره چی میگه؟ میفرماید که به پروردگارت قسم است ای رسول الله صلی الله علیه و سلم که ایمان ندارن، یعنی به من و به تو و به آنچه که به تو نازل شده هست تصدیق ندارن، تا اینکه در مشاجراتشان تو را فیصله کننده قرار ندهند. علامه رازی رحمت الله علیه چی میگه؟ میگه و هذا نص، میگه اینمی آیت قرآن نص است در چی؟ فی تکفیر من لم یرد به حکم الرسول علیه الصلاة و السلام. میگه این چی هسته؟ میگه اینمی نص صریح هست آیت قرآن در تکفیر، یعنی کافر شدن کی؟ کسی که او راضی نمیشه به حکم رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم حکم میکرد مطابق وحی الهی حکم میکرد. این حالا اگر کسی به این تسلیم نمیشه، به این معنا که این انسان، این علامه شما میشناسین که این عالم بسیار بزرگ است، علامه رازی تفسیر دارد، مفسر بسیار بزرگ است. این میگه که اینمی انسان یعنی کافر میشه، کسی که حکم الله و حکم رسولش قبول نمیکنه. خب پس ما و شما اول خواندیم که الحکیم اسم از اسماء الله الحسنا هست. دوم خواندیم که الحکیم ذاتی است که الحاکم است، حکم کننده هست، و آیاتی که در این راستا هست که الله سبحانه و تعالی حاکم حقیقی هست و پیغمبرها را فرستاده که باید مطابق کتابها و پیغمبرها و کتابها را فرستاده که مطابق از باید حکم شود. پس الله الحاکم هست، هم در دنیا هم در آخرت. هم در دنیا حکم میکنه، باید ما به حکم الله تسلیم شویم. در اینجا بسیاری کسا هستن، اینجا بسیار آیات بود، من کلش نتونستم که کلش براتون بخوانم چون نمیشه، مثلا وقت زیاد کار دارم. این حال خلاصه از این آیات من براتون بیان کردم. این حال بسیاری کسایی هستن که مثلا به حکم پارلمان ها، به حکم مثلا کنگره، به حکم ملل متحد، به حکم قانون مثلا جهانی، قانون بین المللی، قانون فلانی تسلیم میشن و این قوانین قبول میکنن و با دل خود از این راضی میباشن و به خاطر از این مبارزه میکنن. این کل از اینا به این آیات قرآن تکرار میکنن و این آیات سبب میشه که اینا از دایره ایمان خارج شوند. بسیار خطرناک است دوستای عزیز که کسی در مسئله حکم، یعنی حکم الله را قبول نکنه و حکم غیر الله را قبول بکنه. سوم نقطه که الحکیم چی معنا میده؟ ما شما باید نامای الله را بشناسیم و مطابق از او زندگی بکنیم. پس الله سبحانه و تعالی الحاکم شد. یک. دو، المحکم لخلق الاشیاء، یعنی در خلقت مخلوقات بسیار اتقان داره. ابو سلام احمد ابن علی در کتابش به نام اسماء و صفات المرکبه
اسماء وصفات الله تعالى المركبه في القران الكريم نشتمل کنه هو الذي له كمال العلم واحسان الفعل واتقانهم. اون چی میگه؟ میگه که الله سبحانه و تعالی ذاتی هست که کمال علم داره و احسان فعل داره و اتقانه و امی فعل ازور چی میکنه؟ احسان الفعل و اتقان. و اتقان فعل یعنی فعلش بسیار در فعل خود متقن است، یعنی بسیار او را دقیق و بسیار با امو تمام شرایط دقیقش او حکم یعنی او فعل انجام میتن. و هو الذی یعلم اجل الاشیاء باجل